میخواهید از خبرهای نوی تاجیکستان و جهان آگاه باشید؟ پس در برنامه اخباری آزادی ما را همراهی کنید. سلام بینندگان عزیز، امروز 14 ایون است و نخست شما را با سرخط موضوعها آشنا میکنیم. وکیل مردمی سعید جعفر عثمانزاده با اتهام تلاش غصبی حاکمیت به حبس گرفته شد. شراف‌الدین گدایف اصرار می‌ورزد که سازمان‌های مخالفان در خارج به این قضیه ربط ندارند. ما هیچگاه در مورد مبلغ گذاری یا اینکه برای غصب حاکمیت با سعید جعفر عثمانزاده صحبت نکردیم و اینا همه تهمت و دروغ هستند. ماموریت فرودگاه میگویند کسی را برای ندانستن زبان روسی از سفر به روسیه باز نداشتند. حقوقشناسان چنین عمل را غیر قانونی مینامند. و آمادگی ها به عید قربان در تاجیکستان با وجود نرخ‌های بلند چاروا بازار مال فروشی گرم است. قسمت نیمه 13 کدستان لیست. سعید جعفر عثمانزاده وکیل پارلمان و رئیس پیشین حزب دموکرات تاجیکستان با پیشنهاد داستان کل به حبس گرفته شد. خبرگزاری دولتی خاور امروز با نشر یک خبرنامه از مجلس نمایندگان تاجیکستان اطلاع داد که داستان کل او را برای همکاری با رهبران سازمان ممنوع پیمان ملی تاجیکستان، یک گروه مخالف حکومت در خارج و برای مصلحت پیشکی جهت غصب حکومت دولتی در تاجیکستان متهم می‌کند. به گفته یوسف رحمان، سعید جعفر عثمانزاده با شراف‌الدین گدایف هم صحبت شده از او برای اجرای این هدفها وعده کمک مالی گرفته است. در خبر همچنین آمده است که سعید جعفر عثمانزاده برای صادر نمودن این جنایت از نماینده یکی از دولت‌های خارجی برای جلب شخصان با نفوذ و تشکیل کردن گردیمایی‌ها 10 میلیون دلار آمریکایی خواهش نموده است. نظر سعید جعفر عثمانزاده و نزدیکانش به این اتهام هنوز دسترس نیست و نیز تاکنون معلوم نیست که او با وکیل دفاع تامین شده است یا نه. اما شراف‌الدین گدایف معاون رئیس پیمان ملی، یک سازمان مخالف حکومت که نامش در قضیه سعید جعفر عثمانزاده گره خورده است، همه گونه صحبت را با او درباره بازور گرفتن قدرت در تاجیکستان رد کرد. او روز 14 ایون در صحبت با ما چنین گفت: با سعید جعفر عثمانزاده صحبت داشتیم، اما صحبت ما در مورد غصب حاکمیت، تبادلات نبود. در مورد بعضی مسائل‌هایی که وابسته به مخالفین بوده، وابسته به رفتارهای مخالفین نسبتی کارمندان حکومت، نسبتی شبکه‌های اجتماعی و بعضی گفتارها و صحبت‌ها در مورد بعضی مسائل اخلاقی بوده، نه بلکه در مورد تبادلات بوده. شراف‌الدین گدایف بازداشت عثمانزاده را به سفر یک گنرال روس به دوشنبه که در بهار امسال صورت گرفت پیوند داد. ببینید، مسئله سعید جعفر عثمانزاده ربط دارد نه به من، نه به پیمان ملی تاجیکستان، بلکه به حوادث ماه مرد 22 مارس سال جاری که در شهر مسکو رخ داد در کراکوس سیتی برمیگردد به این. وقتی یک گنرال فیسبی روسیه به تاجیکستان سفر میکند، هنگام سفرش با سعید جعفر عثمانزاده واخوری انجام میدهد. در رفت صحبت و در رفت واخوری به سعید جعفر عثمانزاده پیشنهاد کرده می شود که راهبریت حکومت نو را به عهده گیرد. یعنی روسیه در تاجیکستان حکومت نو را میخواست تشکیل دهد، میخواست تبادلات انجام دهد، چون سعید جعفر عثمانزاده یکی از نزدیکان سید مومن یتیموف است و سعید جعفر عثمانزاده از جانب گنرال روس پیشنهاد تشکیل حکومت نو در تاجیکستان شدگی است و این معلومات را سعید جعفر عثمانزاده به نهادهای دخلدار نمیرساند. البته رادیو آزادی فعلا امکان سنجیدن درستی ادعا درباره همکاری عثمانزاده با مقامات روسیه را ندارد. همزمان شراف‌الدین گدایف به مبارزه‌های داخل نظام هم تاکید میکند. مناقشه داخلی نظامی هم در اینجا وجود دارد. مناقشه نظامی در داخل نظام بین کمیته دولتی امنیت ملی و بین کمیته بین شاهرخ سعیدزاده، بین پروکورور گنرال یوسف رحمان، در اینجا
میخواهند که از طریق عثمان زاده به یتیموف ضربه زنند، چون یتیموف خدای عثمان زاده است. این بود نظر شراف‌الدین گدوی، فعال مخالفان در اروپا که نام او در رابطه با حبس عثمان زاده یاد شده است. ما از حقوقشناس شاکرجان حکیمов خواهش کردیم وضعیتی به وجود آمده در مجلس نمایندگان و اتهام اعلان شده نسبت وکیل مردمی را شرح بدهد. اون درجه که من تصور دارم درباره گفتار و صحبتاش طریق نشریات و وسایل دیگری اخبار عامه، سید جعفر کمتر از ارزش‌های دموکراسی ولی بیشتر از منفعت‌های حزب حاکم و شخصیت پرزیدنت و دولت تاجیکستان حمایت می‌کرد. این معماهایی که حاصل به وجود آمدن باعث پیدا شدن بسیار سوال‌ها شد. از این خاطر اون دلیل‌هایی که پروکورور ژنرالی جمهوری تاجیکستان گفت خیلی جدی است. معیارهای مربوطه ارتباط دارد که به صلاحیت استثنایی مقامات امنیتی تاجیکستان ربط دارد. از این خاطر انتظار میشیم شاید مرافعه‌ها گشادتر شود با حالی این آیا در شرایط تاجیکستان وکیل پیدا میکند یا وکیل دولتی با توسعه حکومت این حمایت میکند. اگر وکیل خالص و آزاد حمایت کند و جرأت داشته باشد البته کوشش میکند که از منفعت‌های سید جعفر عثمانوف دفاع کند. بینندگان عزیز، اگر شما نیز در این موضوع گفتنی دارید پس میتوانید زیر همین برنامه نویسید. دوستان گرامی، شما برنامه اخبار رادیو آزادی را تماشا دارید و گزارش بعدی در پی مراجعت چندی از ساکنان تهیه شده است که میگویند آنها را با دلیل ندانستن زبان روسی از فرودگاه دوشنبه اجازت پرواز به روسیه را ندادند. همکاران ما ارشاد سلیمانی و امیر ایسویف این موضوع را تحقیق نمودند. شکایت ها از فرودگاه بین المللی دوشنبه. چند نفر برایمان نوشتند که برخی از مسافران را گویا با سبب ندانستن زبان روسی به پروازهای سمت روسیه راه ندادند. این شکایت کنندگان آماده نشدند مشکل خود را در نزد دوربین شرح دهند و ما خواستیم وضعیت را از نزدیک ببینیم. دو سه روز است در فرودگاه دوشنبه به مسافرانی که به روسیه باید پرواز کنند به دلیل ندانستن زبان روسی در سطح معاشرت عادی اجازه پرواز نمیدهند. به اطلاع برخی منبع‌های رادیو آزادی، نماینده‌های مقامات تاجیکستان بیشتر مسافرانی را که بار اول پرواز میکنند سوال جواب می‌نمایند و اگر سطح دانستن روسیشان کافی نیست با آنها یا اجازه پرواز نمیدهند یا توصیه میدهند که از پرواز خودداری کنند، زیرا با گفته آنها میتواند این مسافران را از فرودگاه‌های روسیه برگردانند. در آن حالت پولی را که برای خرید بلیط صرف کرده‌اند برگرداندن نمی‌شود. در خزینه‌های بلیط فروشی دوشنبه وجود این مشکل را برای آزادی تصدیق کردند و برخی نماینده‌های این خزینه‌ها گفتند که حتی نماینده‌های مقامات با آنها گفتند که پیش از فروختن بلیط دانش زبان روسی مزاجانشان را سنجش کنند و اگر دانستن روسیشان خوب نیست با آنها بلیط نفروشند تا مشکلی بازگرداندن پول بلیط پیش نآید. حالا معلوم نیست که کدام مقامات تاجیکستان مسئول این کار است و به چه دلیل مسافران را اجازه پرواز نمی‌دهد. مسئولان فرودگاه دوشنبه وجود این حالت را رد می‌کنند. این گفته ها اساس واقعی ندارند. علل خصوص پس از مراجعت شما روز گذشته در طول یک شبانه روز گذشته شخصان مسئول از خدمات های کاری فرودگاه از جمله سرداران بعضی خدمات ها و شخصا من جریان خدمت رسانی پیش از پروازی مسافران را نظارت کردیم. خاصه سوارشوی مسافران در خطسیرهای سمت دوشنبه مسکو مورد نظارت جدی قرار گرفت. پیش از پرواز یا از پرواز باز داشتن مسافران خاصه زنها با سبب‌هایی که در درخواست شما ذکر گردیده بود ظاهر نشد. اما رادیو آزادی یکی از چنین مسافران را پیدا کرد. هرچند اون نخواست در نزد میکروفون صحبت کند ولی تایید کرد که محض برای ندانستن روسی نگذاشتند سفرش را ادامه دهد.
خدمات مهاجرت تاجیکستان در یک پاسخ کتبی گفت که همیشه به مهاجران توصیه می‌دهد پیش از رفتن کسب و زبان آموزند. اما این نهاد میگوید این اقدامی نو نیست، همیشه بود. از جانب خدمات یگان توصیه حتمی داده نمیشد. اگر چنین حالت جای داشته باشد هم مقدمه خدمات نیست. اما حقوق شناسان میگویند هیچ کس حق ندارد برای ندانستن یا خوب ندانستن این یا آن زبان مانع سفری شهروندان شود. اما وقتی که بدون وارد نمودن یگان تغییرات دیگر به قانونگذاری تاجیکستان در فرودگاه یک نفر مسئول فرودگاه یا دیگر نهاد با سوال علاوگی به شهروندی که بررسی می رود و بگذار هدفش مهنت باشد کوششی معین نمودن و آشکار کردن سطح زباندانی و ذخیره لغوی او است، این غلط است و از نقطه نظر حقوق این کوششی مائل نمودن نفری که نیت رواعه را به روسیه دارد جهتی دادن پاره و در این زمینه به وجود آوردن مناسبت‌های کورپسیونی نیز بوده است. از این خاطر این کار را باید پیشگیری کنند و در حال عکس العمل نشان دهند نهادهای مربوطه با صلاحیت تا که مانع‌های غیر قانونی پیدا نشود. مهاجران تاجیک پس از حادثه حمله به تالار کنسرتی کراکو سیتی در کنار مسکو که مقامات روس در آن اساساً زادگان تاجیکستان را عیبدار کردند به سختی‌های زیاد روبرو شدند. در فرودگاه‌های روسیه خصوصاً مسکو و سنت پترزبورگ پس از این حادثه صدها مهاجر تاجیک را با بهانه‌های گوناگون ساعت‌ها در شرایط دشوار نگاه داشتند، اجازه گذر ندادند و به تاجیکستان برگردانیدند. تلاش‌های مقامات تاجیکستان برای اصلاح وضع تا حالا یعنی قریب پس از 3 ماه حادثه نیز نتیجه دلخواه ندادند. پیشگیری از پرواز بعضی مهاجران به روسیه احتمالاً برای کاهش دادن مشکل جاری شده باشد. روز 16 ایون مسلمانان تاجیکستان عید قربان را جشن میگیرند. زپی چورو برای آدمان دارا یکی از بخش‌های اساسی این جشن به حساب می رود. برای همین در عرفه عید قربان طلبات به چورو یک بار زیاد شدن، نرخ‌ها هم در بازار بالا می رود. طرزی که به ما یکی از چورو پروران گفت در این شب و روز گوسفند میانه از 2 تا 2.5 هزار سومانی به فروش می رود. اینا مال بزرگ قسمت نیمه 16 کدستان آلیسته. به قبل مصاحبه ما یک گوسفند تقریباً 20-22 کیلو گوشت دارد و برای خریداران هر کیلوی آن به حساب میانه 90 سومانی میافتد. اما همانگونه که از نوار یک کاربر رادیوی آزادی برمی آید، با وجود بلند بودن نرخ چوروا مالبازار ناحیه رودکی سیرادم است. عید قربان در تاجیکستان شام شنبه 15 ایون آغاز شده تا 19 ایون ادامه میکند. در همین حال همکارم شادمانی یتیم که آمادگی‌ها به عید قربان در پاکستان را پیگیری کرده است میگوید شماری زیادی از مسلمانان این کشور مجبورند چوروای خردتر بخرند چون زورشان نمیرسد. در عرفه عید قربان این سال سودا در مالبازارهای پاکستان گرم نیست. خبرنگار رایترز که 13 ایون از بازار شهر کراچی زیارت کرد میگوید مشتریان از نرخ بلند شکایت دارند. در پاکستان میزان تورم از 20% بالا بوده. سر از ماه می سال گذشته با آغاز برنامه اصلاحات زیر نظارت صندوق بین المللی پول میزان تورم در این کشور به 38% برابر شده است. مشتریان اصرار می‌ورزند که صرف نظر از تورم در عرفه عید تاجران نرخ چاروا را بلند کردند. تورم کاهش نیافته است. بر علاوه نرخ هم در مقایسه با سال پیش بلند است. سال گذشته نرخ میانه چوروای قربانی به 1000 روپیه یا خود $358 آمریکایی برابر بود. این سال همان مال با 1500 روپیه یا خود $537 آمریکایی مساوی می باشد.
از این حال چارواپروران نیز ناراحتند زیرا شمار زیادی مردم چاروای خردتر قربانی میکنند. محمد چوتل 540 کیلومتر را طی نموده از ناحیه کودکی ولایت سند به کراچی مال آورده است. من پرورش این مال را سال گذشته آغاز نمودم. در این دوره غذای چاروا خیلی گران بود. شاید سال آینده نرخ چاروا پایینتر شود. غذا گران بود، چاروا هم گران شد. نرخ غذای چاروا در 3 ماه اخیر اندک کاهش یافت. پاکستان تلاش دارد برای تحکیم رشد اقتصادی و جلوگیری از مفلس‌شوی از 6 تا 8 میلیارد دلار قرض صندوق بین المللی پول را به دست آورد. سال گذشته در چنین حال پاکستان از صندوق 3 میلیارد دلار قرض کوتاه مدت گرفته از مفلسی بیرون شده بود. و مرکزی آب و هواشناسی تاجیکستان در 3 روز آینده از خطر بلند فرآمدن سیل در بعضی ناحیه‌های ولایت سوق، نواحی تابع جمهوری و غرب ولایت مختار کوهستانی بدخشان هشدار می‌دهد. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده کشور توصیه می‌دهد که در این روزها ساکنان به آبانبار و کوهستان نروند، هنگام حرکت از عقبه‌ها و راه‌های کوهی احتیاطکار باشند. دوستان عزیز، اینجا برنامه اخباری آزادی را به پایان میبرم. البته خبر و گزارش از این بیشتر رو هم داریم که در وبسایت ما azadi.org نشر میشوند. صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و تلگرام، تیک توک و اینستاگرام نیز فعال می باشند. اگر برای ما خبر دارید نویسید. در 2 روز آینده استراحت خوب می‌خواهیم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.